اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آخر چرا مردم خلاف دین میشه؟ آخر چرا مردم خلاف مقدسات اهل بیت علیهم السلام را مثلا توهین مونه؟ آخر چرا انسان گناهکار میشه؟ در حقیقت اگر انسان از ابتدا توخ کنه و روایات را توخ کنه و فقها و خصوصا عرفا کی گفته او یه مطلب یک طرف اشاره داده و یه که ما بین لشکر شیطان و ما بین لشکر عقل جنگ است همیشه. منی از اینا یک رقابت همیشه هسته و میدان جنگ همی جسم انسان است. دست انسان، چیم انسان، دهان انسان و شکم انسان و شکم شرمگاه انسان، اینها فوج است. اگر اینها در صحیح معنی استعمال شد و زیر تسلط لشکر عقل آمد، بس این جسم که میدان جنگ است، ای لشکر شیطان از اینجا بر میشه و از این بعد دست انسان دست خدا میشه، چیم انسان چیم خدا میشه، گوش انسان گوش خدا میشه. البته بینانی مادی نه، بینانی یک مظهر خدا جور میشه. از اون طرف اگر امی لشکر شیطان حاوی شد و لشکر عقل از این جسم بر کد، از اون بعد این جسم میشه خانه شیطان. لذا وقتی که خانه شیطان جور شد دیگه اونجی عقل کاربرد نداره و لشکرش کاربرد نداره، شریعت دیگه اونجی جای نداره، اونجی خدا دیگه نیسته. بعد دین را اگر مسخره مونه، چون که اگر کس وعظ و نصیحت هم کنه مسخره معلوم میشه، تمسخر مونه و به احترامی مونه. به خاطر از اینکه مثلا مثال میزنم، اگر کشمیر است، اگر ایندیا بریزی مقبوضه کشمیر حمله قبضه کچیره، خب اونجی قانون از خود خوره، اونجی دستورات از خود خوره لاگو مونه دیگه، اونجی قانون پاکستان نیسته دیگه. این جسم میتره اگر منیشی اعضا و جواره انسان لشکر شیطان جور شد دیگه، افکار شی، فکر شی، چیم شی، شکم شی، شرمگاه شی، اینا تمام اینا در علم اخلاق هم ده، اینها افواج است. اگر اینا زیر تسلط عقل نماد و زیر تسلط شیطان هم دیگه، این جسم دیگه امون لانه شیطان جور میشه. از بعد هر چیزی که بگی و پریشی اثر نمونه. و امروز که مویت ستار میگنی، سیکولار افراد میگنی، از دین بیزار است و در این دنیای تکنولوژی که هر سوال تقریبا جوابشی گفته شده، دنبالش نموره و ریسرچ نمونه، تحقیق نمونه، چون که اینها جسمشی شوره‌زار شده، شوره گرفته و باریشی صاف هم اگر بری از اینا بباره دیگه اینها انسان نموشه. لذا اگر گو وقت که چی مویت استاب بحث کد مباحثه کد، اگر علم نداشتین کد از اینا بحث نکنین، اینا تمسخر مونه، اینا به احترامی مونن و تایم شما هم ضایع مونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.